سرخط خبرها. حرکت ناوشکن ژاپنی به طرف دریای عمان. ژاپن میگوید هدف تامین امنیت کشتی هاست. فیلیپین شاهد اولین قربانی ویروس جدید کرونا بیرون از مرزهای چین. پرواز چینی ها به ایران هنوز ادامه دارد. تداوم اعتراض ساکنان غزه به معامله قرن. اسرائیل بالون‌های آتشین فلسطینی‌ها را با حمله هوایی پاسخ داد. و جوکوویچ برای بار هشتم فاتح اوپن استرالیا شد. سلام، خوش آمدید به این بخش خبر از تلویزیون فارسی بی بی سی. ژاپن یک کشتی جنگی را برای تامین امنیت کشتیرانی راهی دریای عمان کرده. اواخر بهار گذشته در دریای عمان به چند کشتی از جمله یک نفتکش ژاپنی حمله شده بود. ژاپن 90% نفت مورد نیازش را از منطقه خاورمیانه وارد می‌کند. نخست وزیر ژاپن گفته که محافظت از کشتیرانی در منطقه برای اقتصاد این کشور حیاتی است. کسری ناجی گزارش می‌دهد. مراسم بدرقه ناوشکن تاکانامی امروز در نزدیکی توکیو. این کشتی راهی آبهای دریای عمان است با 200 نفر از ملوانانش برای محافظت از کشتیرانی آزاد در منطقه. نخست وزیر ژاپن اینجا گفت مأموریت این کشتی جمع کردن اطلاعات است در آبهایی که به قول او هر سال هزاران کشتی ژاپنی در آن رفت آمد دارند و 90% نفت وارداتی ژاپن را تامین می کنند. در اوائل تابستان گذشته به 2 تانکر در دریای عمان در نزدیکی تنگه هرمز حمله شد. این کشتی نفتکش نروژی که به آتش کشیده شد و این کشتی ژاپنی در منطقه انگشت اتهام متوجه ایران بود. آمریکا این تصاویر را منتشر کرد که نشان می‌داد یک قایق ایرانی بقایای مین چسبنده‌ای را از بدنه کشتی جدا می‌کند. حمله به کشتی ژاپنی درست همان روزی اتفاق افتاد که شینزو آبه نخست وزیر ژاپن راجع به اونچه که از قول ترامپ برای کم کردن تنش در منطقه و شاید میانجیگری بین ایران و آمریکا به تهران رفته بود. او هیچ پیامی نمیده. معلوم نیست که این کشتی که امروز راهی منطقه شد تا کی اونجا خواهد ماند. این کشتی قرار است از سوی 2 هواپیمای تجسسی ژاپن که ماه گذشته به جیبوتی در شاخ آفریقا فرستاده شد حمایت شد. اما تصمیم ژاپن به اعزام این ناوشکن جنجالی است. قانون اساسی کشور استفاده از زور را برای حل اختلافات بین المللی ممنوع می‌کند. قانونی که این تظاهر کنندگان می‌گویند نخست وزیر ژاپن آن را نقض کرده است. اعزام کشتی جنگی به منطقه در راستای درخواست آمریکا از کشورهای صاحب نیروی دریایی است. اگرچه قرار است که این کشتی مستقلا عمل کند. کسری ناجی، بی بی سی. از هوشنگ حسن‌یاری استاد کالج نظامی سلطنتی کانادا پرسیدیم این اقدام ژاپن چه مفهومی برای ایران دارد. جمهوری اسلامی با حضور هر نیروی خارجی در منطقه خلیج فارس و دریای عمان مخالف است، مگر اینکه آن نیروها نیروهای دوست باشند از دید جمهوری اسلامی، یعنی نیروهای روسیه و چین. و به همین خاطر هست که در رزمایشی که اخیراً انجام شد این 3 کشور با هم شرکت کردند در اون رزمایش، هرچند که کم رنگ بود نسبت به رزمایش‌های دیگری که در منطقه به وسیله کشورهای دیگه صورت گرفت. ولی معناش این هست که جمهوری اسلامی خیلی روشن خطر رو احساس می‌کنه، به خاطر اینکه حضور ژاپن، از جمله ژاپن و کره جنوبی و کشورهای دیگر، نشان از این می‌دهد که آمریکا اون توان رو داره که بتونه این کشورها رو به دنبال خود بکشه. و هرچی جمهوری اسلامی در این میان سعی می‌کنه که به انهای
مختلف از حضور نیروهای خارجی جلوگیری بکنه، در نهایت به دلیل سیاست‌هایی که در منطقه اعمال می‌کنه و به خصوص وحشتی که در کشورهای عربی کوچکتر و ضعیف‌تر به وجود آورده، این کشورها به ناچار به آمریکا متوسل میشن و به همین خاطر هست که شاهد نیروهای بیشتری خواهیم بود در آینده برای بازنگه داشتن راه‌ها به مهم خلیج فارس و تنگه هرمز. هوشنگ حسن یاری توضیح میداد. چند خبر کوتاه. مدیر عامل هلال احمر کردستان ایران میگوید یکی از کولبرانی که دیروز در کولاک شدید ارتفاعات سقز گرفتار شده بود، به علت سرمازدگی شدید جان خود را از دست داده. دیروز 23 نفر از اهالی شهرستان سقز در ارتفاعات برفگیر سرشیف ناپدید شدند، ولی بعداً 20 نفر از آنها خودشان را به پای کوه رساندند و نجات پیدا کردند. به گفته مقام‌های محلی، دو نفر دیگر هم که در راه برگشت به منطقه مسیر را گم کرده بودند، به روستای در عراق رفتند و حالشان خوب است. استاندار تهران میگوید تعداد کشته شدگان اعتراضات آبان ماه در این استان را استعلام و در نشست خبری بعدیش اعلام خواهد کرد. انوشیروان محسنی بندپی به خبرگزاری اینا گفته در جلسه شورای امنیت کشور قرار شد مرجع قانونی مربوطه تعداد کشته‌ها را اعلام کند، اما تاکید کرده که آمار واقعی خیلی کمتر از 1500 نفر است. با گذشت حدود 3 ماه از اعتراضات آبان ماه 98، مراجع حکومتی از اعلام تعداد کشته شدگان این حوادث خودداری کردند. منابع دیگر هم آمار متفاوتی اعلام کردند، از حدود 300 نفر تا 1500 نفر. علی مطهری در واکنش به رد صلاحیت دوبارش در انتخابات مجلس ایران گفته دیگر قصد ندارد به این تصمیم شورای نگهبان اعتراض کند. این نماینده تهران در مجلس فعلی گفته تکرار اعتراض به معنی التماس خواهد بود و او التماس نخواهد کرد. آقای مطهری تاکید کرده که در این مرحله شخص سومی باید موضوع را بررسی کند، نه اینکه شورای نگهبان در مورد اعتراض به عملکرد خود قضاوت کند. ویروس جدید کرونا برای اولین بار در خارج از چین قربانی گرفت. مردی چینی اهل ووهان، شهری که منشأ انتشار این ویروس است، در فیلیپین جان باخت. شمار قربانیان این ویروس عامل بیماری تنفسی حالا به دست کم 305 نفر رسیده. همچنین بیش از 14000 نفر در سراسر جهان به آن آلوده شدند. این اپیدمی اقتصاد چین را هم به شدت تهدید می‌کند. جزئیات در گزارشی از شیدا هوشمندی. نخستین قربانی ویروس جدید کرونا خارج از مرزهای چین در این بیمارستان جان باخته. او اهل ووهان چین بوده. از همانجا مبتلا شده و ویروس را با خود به مانیل آورده. مورد دیگری هم از ابتلا در فیلیپین گزارش شده. مردم فیلیپین حالا مضطربند. اگه دولت تمام پروازها از چین رو مثل کشورهای دیگه لغو میکرد، این اتفاق نمیافتاد. تجهیزات پزشکی ما انقدر پیشرفته نیست که بتونیم شرایط رو کنترل کنیم. باید مراقب باشیم. ترس بر همسایگان چین چیره شده. این صف طولانی در هنگ کنگ برای ماسک مجانی است. ما اخیراً ژاپن بودیم. اونجا هم ماسک کمیاب شده. تعدادی ماسک خریدیم و آوردیم هنگ کنگ. دولت که به ما کمک نمی‌کنه، خودمون باید دست به کار بشیم. دیروز در هنگ کنگ پرستاران و پزشکان اعتصاب کردند و از دولت خواستند نظارت بر رفت و آمد بین چین و هنگ کنگ را بهتر انجام بده. دیگه حتی بستن مرزم دیر شده. همین اخیراً در بیمارستان پرنسس مارگارت فردی مبتلا شناسایی شد که تونسته بود مبدا سفرش رو پنهان کنه. جان مردم، پرستاران و پزشکان در خطره. کشورهای زیادی برای ورود اتباع چینی و مسافران از چین محدودیت گذاشتند، اما سازمان بهداشت جهانی میگوید این کار باعث می‌شود مردم به سفرهای غیرقانونی رو بیاورند که کنترل ویروس را سخت می‌کند. همزمان با انتشار ویروس در جهان، کشورهای دیگر مرزهایشان را روی چینی‌ها می‌بندند. امریکا و استرالیا مرزهای خود را به روی هر مسافری که در دو هفته گذشته به چین سفر کرده باشد بستند. نیوزلند، روسیه، ژاپن، پاکستان، ایتالیا، سنگاپور و کره جنوبی هم محدودیت‌هایی برای مسافرت گذاشتند. بسیاری از کشورها هم اتباع خود را از چین خارج کردند و به اماکن مخصوص قرنطینه بردند. شهروندان اندونزی حالا به کشورشان بازگشتند. دیشب شهروندان ترکیه هم به کشورشان برگشتند و قرنطینه شدند.
مراقبت بیماری های واگیر در ایران سخنگوی سازمان هواپیمایی از بازگرداندن اتباع ایرانی مقیم چین خبر داده. همزمان شماری از ایرانیان مقیم ووهان به بی بی سی گفتند که هنوز در این شهر هستند. سلام. این هم ویدیویی که به دست بی بی سی رسیده. مسافران چینی را نشان می‌دهد که سوار هواپیمای ایران می‌شوند. فقط پرواز ماهان به عنوان ترانزیت داره این دوستان رو به ایران منتقل می‌کنه. بی بی سی نمی‌تواند زمان ضبط این ویدیو را تایید کند. ترکیش اینا رو قبول کرده، نه امیریت، نه قطر. این موضوع واکنش یک نماینده مجلس ایران را در پی داشته. برخلاف تصمیم دولت، همچنان شاهد ورود مسافران از چین به ایران و انتقال مسافران چینی از سایر فرودگاه‌های جهان توسط ایرلاین‌های ایرانی هستیم. آیا سازمان هواپیمایی خود مختار است و تابع دولت نیست؟ این سرپیچی و سوانح هوایی روزهای اخیر نشان می‌دهد که حفظ مدیران نالایق مهمتر از جان مردم است. ویروس جدید کرونا حالا به جان اقتصاد چین هم افتاده. دولت چین نگران آثار این اپیدمی بر بازارهای مالی است. حالا قرار شده بانک مرکزی چین 170 میلیارد دلار به اقتصاد پول تزریق کند. بسته شدن مرزها به روی چینی‌ها و توقف تجارت در چین به زنجیره تأمین جهانی ضربه می‌زند. چین بزرگترین کارخانه جهان صادراتی با ارزش 2500 میلیارد دلار دارد که اخلال در آن کار بسیاری از واحدهای تولیدی در جهان را سخت خواهد کرد. نمونه‌اش گوشی تلفن همراه اپل است. بازار دارو در جهان با 15% سهم چین از تولید جهانی دیگر بازاری است که این اپیدمی به آن ضربه خواهد زد. صنعت گردشگری و بنگاه‌های کوچک و متوسط چین هم در همین چند هفته صدمه دیدند. حالا دیگر دیوار بزرگ هم نمیتواند در برابر هجوم ویروس جدید کرونا از چین محافظت کند. شیدا هوشمندی، بی بی سی. پیشتر خبر داده بودیم که یک فرد مشکوک به کرونا در بیمارستانی در اصفهان بستری شده. حالا خبرگزاری ایسنا به نقل از مسئولان دانشگاه علوم پزشکی اصفهان میگوید که بعد از آزمایش‌ها مشخص شده که این کارمند فرودگاه اصفهان به ویروس مبتلا نیست و به این ترتیب او از بیمارستان مرخص شده. و در خبری مرتبط دولت افغانستان میگوید که آماده است همه دانشجویان افغان را از شهر ووهان چین برگرداند. وزیر صحت گفته که برای انتقال آنها هواپیما تعیین شده، اما منتظر مشورت‌های فنی سازمان جهانی بهداشت در این مورد است. به گفته او این دانشجویان پس از رسیدن به کابل دست کم 2 هفته در قرنطینه خواهند ماند. وزارت صحت امروز دوباره تاکید کرد که تدابیر لازم را برای پیشگیری و مقابله با شیوع احتمالی ویروس جدید کرونا در پیش گرفته. نسرین نوا از کابل ویروس کرونا نقل مجالس این روزهای افغانستان. مقام‌های مسئول پیام خوبی به مردم دارند. از حدود 50 افغان در ووهان چین هیچ یک به این ویروس آلوده نشده و پای این ویروس هم به افغانستان نرسیده، برخلاف صدایش که گوش بسیاری را کر کرده. نگرانی از انتقال این ویروس به کشور هر روز بیشتر می شود. تیم صحی ما آماده است تا ای به شهر ووهان بره و مسئولین ما را از شهر ووهان مستقیما انتقال بدیم به افغانستان. ما زمینه قرنطین برشون مساعد کردیم. اما یک سوال دیگه هم برای من از نگاه تکنیکی مواجه میشه، از نگاه اخلاقی مواجه است که آیا اگه 41 نفر را انتقال بدیم، با آمدن از ووهان ما میتونیم که 30 میلیون نفوذ وقایه کنیم؟ یعنی با آوردن 41 نفر ما 30 میلیون انسان مواجه با مرض میسازیم. سازمان بهداشت جهانی توپ را به میدان دولت افغانستان میاندازد برای معلوم کردن سرنوشت دانشجویان. افرادی که از کشورهای مختلف در چین هستند و یا در به طور خاص در ووهان هستند توصیه نمی کند، اما این مربوط میشه به کشورهای که خودشان تصمیم میگیرند که آیا لازم میبینند که افرادشان را تخلیه کنه. از یک هفته به این سو پزشکان در فرودگاه‌ها و بنادر بزرگ افغانستان موظف شدند. کارشان معاینه مسافرانی شده که از چین به کشور میآیند. موارد مشکوک قرنطین میشوند. ما بسیار زیاد خوشحال هستیم که این کارا را میکنن، این سوالا را میکنن، از ما پرسان میکنن و ما را چک میکنن. ما خود ما هم قبل از اینکه اینجا بیم تصمیم وزیر داشتیم که تا 14 روز حداقل اگه در کابل باشیم، در کابل خود
جدا از فامیل خود، از دوستای خود نگاه داشته باشیم. اگر خانه رفتیم همچنان این کارو بکنیم. هرچند این معاینات هم از نظر سازمان بهداشت جهانی عدم انتقال ویروس را تضمین نمی کند. مردم نگران تبدیل شدن کرونا به طاعون غرب. سبب مرگ مردم در کشور میشه. با خاطر باید از نیادهای دولتی ما خواهش می‌کنیم که در راستای مرض خطرناک جلوگیری های خود بگیرن. نگران هستیم به خاطر افغانستان سهولت زیاد نداره و خصوصا میدان هوایی مجهز نیست. برای پیشگیری از ابتلا به ویروس کرونا متخصصان توصیه میکنن که دست ها روزانه منظم و مکرر شسته بشه و یا هم از ضد عفونی کننده ها استفاده بکنیم. پوشیدن دستکش و همچنین ماسک میتونه خصوصا وقت بیرون رفتن به ما خیلی کمک بکنه. همچنین مصرف روزانه ویتامین سی مقاومت بدن را در مقابل ویروس بالا میبره. اما مهار کردن این ویروس دغدغه بسیاری از کشورهاست. ویروسی که علائمی چون عطسه، سرفه، آبریزش بینی و دهان، سردردی و تب بالا دارد. نسرین نوا، BBC کابل. نگاه بکنیم به سرخط خبرهای مهم روز. یک ناوشکن ژاپن با مأموریت جمع‌آوری اطلاعات برای محافظت از کشتی‌های این کشور به دریای عمان اعزام شد. اولین مرگ بر اثر ابتلا به ویروس جدید کرونا در خارج از مرزهای چین ثبت شد. مردی چینی که از شهر ووهان به فیلیپین رفته بود. در ادامه برنامه، مرد شماره 2 تنیس جهان برای 8th بار قهرمان اوپن استرالیا شد. بر اساس گزارش‌های غیررسمی، برای 14 نفری که در بیانیه خواستار استعفای آیت الله علی خامنه‌ای و گذار از نظام جمهوری اسلامی شده بودند، در مجموع حکم 72 سال زندان صادر شده. گفته شده این احکام بدوی در دادگاه انقلاب مشهد صادر شده و فقط مربوط به 2 اتهام شامل تشکیل گروه و تبلیغ علیه نظام بوده. بنابر گزارش‌ها، پرونده اتهام توهین به آیت الله خمینی و آیت الله خامنه‌ای همچنان در دست بررسی است. صدیقه مالکی فرد، همسر هاشم خواستار، از طریق خط تلفن از مشهد با ما هستند. خانم مالکی فرد، همسر شما آقای خواستار هم از امضا کنندگان این نامه بودند. مشخص هست که حکم ایشون چی بوده؟ حالا من دیروز برای گرفتن ملاقات رفتم دادگاه، ولی هیچ خبری نبود. مثل اینکه امروز همش یعنی آقای سید هاشم خواستار و آقای محمد نوریزاد و از اطلاعات مشهد بردن، آقای سپهری و خانم سپهری هم از زندان وکیل‌آباد بردن دادگاه و بدون حضور وکیل حکمشون رو بهشون ابلاغ کردن. البته من اینو شنیدم و از اونجایی که به منبع خبر اطمینان دارم قبول کردم که درسته. این که گفته شده در مجموع 72 سال زندان بوده، آیا براتون مشخص هست که به طور انفرادی طولانی ترین حکم زندان چقدر بوده و برای کی بوده؟ طولانی ترین حکم به آقای سید هاشم خواستار دادن، 16 سال زندان، 3 سال تبعید به نیکشهر، 3 سال هم ممنوع الخروج. بعد از ایشون آقای محمد نوریزاد 15 سال زندان، 3 سال تبعید به ایجه، 3 سال هم ممنوع الخروج. بعد از ایشان آقای محمد حسین سپهری 6 سال حبس، خانم فاطمه سپهری 6 سال حبس، آقای مرتضوی، آقای مرتضی قاسمی هم 26 سال زندان. ببخشید، آقای مرتضوی 26 سال زندان، آقای مرتضی قاسمی و هاشم رجایی و محمد حسین پور هر کدام 1 سال زندان. این حکم دادگاه بدوی هست. آیا شما قصد دارید که به این حکم اعتراض کنید؟ حتما این کار خواهیم کرد. البته امروز بدون حضور وکیل بوده، وکیلشون نبودن اونجا، ولی ما حتما به این حکم اعتراض خواهیم کرد.
شما همراه همسر آقای نوریزاد تحسن کرده بودید، اعتراض کرده بودید به وضعیت همسرتون و آقای نوریزاد. الان اطلاع دارید که وضعیتشون در زندان چطور هست؟ از زمانی که پرونده‌شون به دادگاه رفته متاسفانه هفته ما ملاقات نداریم. الان نزدیک 2 ماهه که پرونده‌شون رفته به دادگاه و 2 نوبت من با آقای خواستار ملاقات کردم و 1 نوبت هم خانم نوریزاد با همسرشون ملاقات کردم. چون ایشون تهرانن و همسرشون اینجایه، من مشکل که بیان برم. و میشه وضعیت سلامتیشون رو بگید؟ چون شنیده شده بودش که مخصوصا آقای نوریزاد اعتصاب غذا کردن و وضعیت خوبی ندارن. هر 2 نفرشون، هم آقای خواستار هم آقای نوریزاد، یعنی اعتصاب غذا هم که نداشته باشن، خیلی حداقل غذا رو میخورن برای همون در محیط سربسته که نه افتابی میبینن نه چیه، اینا باید بدنشون ورم کنن، نه که روز به روز ضعیفتر بشه. هر 2 تاشون حد اکثر، یعنی دیگه بیشتر از این نمیشه که ضعیف بشن، چون فقط گوشت و پوست و استخون موندن. و آقای نوریزاد متاسفانه هنوز اعتصاب دارو هم دارن، چند نوبت ایشون بیهوش شدن که باز دادن در بیهوشی که بودن ایشون سرم بست کردن و الحمدلله بهتر شدن، ولی در حال حاضر 1 هفته است که من هیچ اطلاعی از وضعیت سلامتشون ندارم. خیلی ممنونم خانم صدیقه مالکی فرد، همسر هاشم خواستار از مشهد با ما. باید اضافه کنم که گزارش هایی که داریم برای 8 نفر از 14 نفری که در بیانیه خواستار استعفا یا آیت الله علی خامنه‌ای شده بودن حکم صادر شده. قبلا گفته شده بود 14 نفر که به این ترتیب اسلام میکنه. اسرائیل میگوید اماکن بیشتری متعلق به گروه حماس را در غزه بمباران کرده. ارتش اسرائیل گفته که این حملات واکنشی بوده به شلیک راکت و فرستادن بالون‌های آتشین از غزه به طرف مناطق اسرائیلی. دور تازه خشونت‌ها در پی اعلام طرح صلح جنجالی آمریکا موسوم به معامله قرن صورت گرفته. طرحی که رهبران فلسطینی به شدت رد کردند. مرتضى فرهمند گزارش می‌دهد. تظاهرات دیشب در غزه علیه معامله قرن. از زمانی که از این معامله رسما رونمایی شد، این تظاهرات هر شب در غزه برپاست. همزمان با تظاهرات هم جوانان غزه آتش به بادکنک می‌بندند و به باد می‌سپرند تا به سوی اسرائیل ببرند. باز هم همزمان با تظاهرات تماسی هم میان تهران و سران غزه برقرار شد. فرمانده نیروی قدس سپاه پاسداران در گفتگوهای تلفنی جداگانه با رئیس دفتر سیاسی جنبش حماس و دبیرکل جنبش جهاد اسلامی بر حمایت از ملت و آرمان فلسطین تاکید کرد. سردار قاآنی افزود موضع تهران پس از ترور شهید سلیمانی در حمایت از نیروهای مقاومت فلسطین محکمتر و مصممتر خواهد بود. البته اسماعیل هنیه این تماس تلفنی را در استانبول دریافت کرد، جایی که حرف‌های دلگرم کننده مشابهی از اردوغان شنید و در قصر واپسین سلطان عثمانی از او پذیرایی شد. ساعتی نگذشت که بمب‌ها و راکت‌های اسرائیل بر غزه نازل شد. بمب و راکت به تلافی بادکنک. البته بادکنک‌هایی که گاه آتشی که از غزه می آورند گوشه و کنار کشتزاری را هم در اسرائیل ممکن است بسوزاند. بالا گرفتن تنش ابتکار عمل را به دست تندروها می اندازد و فشار را بر تشکیلات خودگردان فلسطینی بالا می برد. لن اقبل هذا الحل اطلاقا، لن اقبل به ای شکل بشکل. من این راه حل را به هیچ وجه نخواهم پذیرفت، چون این چیزی را در تاریخم و در میهنم ثبت نخواهم کرد. اما رهبران عرب جز به حرف بسنده نکردند. هذا قرار ممتاز. دبیر کل اتحادیه عرب نشست دیروز این اتحادیه را روزی خوب برای فلسطینیان وصف کرد و گفت قرار است قطعنامه پشت قطعنامه در محکومیت معامله قرن صادر شود. وجاءه الرد. اما قطعنامه یعنی حرف.
وگرنه در عمل نشانه ای از هیچ اقدامی در رهبران عرب به چشم نمی خورد. عرصه عمل فعلا کوچه و خیابان است و ابزار عمل هم سنگ و آتش. مرتضی فرهمند، بی بی سی. هزاران عراقی در اعتراض به معرفی محمد توفیق علاوی به عنوان نخست وزیر جدید تظاهرات کردند. معترضان در بغداد و چند شهر جنوبی آقای علاوی را بخشی از نظام سیاسی خواندند که آنها خواستار تغییر اساسی آن هستند. آقای علاوی پیشتر وزیر ارتباطات بود اما در اعتراض به فساد دوباره استعفا کرد. او در پیامی ویدیویی از معترضان خواسته به اعتراض علیه فساد ادامه دهند. همزمان ایران از انتخاب آقای علاوی به عنوان نخست وزیر جدید عراق استقبال کرده. وزارت خارجه گفته امیدوار است او بتواند با تشکیل دولت جدید خواسته به حق مردم و مرجعیت دینی عراق را برآورده کند. ساعتی پیش در ملبورن و در فینال انفرادی مردان تنیس اوپن استرالیا نوواک جوکوویچ از صربستان به دنبال هشتمین قهرمانی با دومینیک تیم از اتریش روبرو شد. جوکوویچ در صورت قهرمانی در اولین گرند اسلم فصل تنیس اولین گرند اسلم به فصل تنیس خود را یک قدم دیگر به رکورد 20 قهرمانی که در اختیار راجر فدرر از سوئیس است نزدیک‌تر می‌کرد. پوریا جعفری گزارش می‌دهد. مسابقه های امسال در ملبورن تحت تاثیر حوادث سایر نقاط استرالیا بود و قبل از شروع بازی از آتش نشان هایی که در این روزها برای نجات جان مردم استرالیا از آتش های خانمانسوز جان خود را به خطر می اندازند تقدیر شد و بعد نوبت رسید به اولین فینال مردان یک تورنمنت اصلی تنیس در دهه جدید. یک طرف تور یکی به دنبال جاودانه شدن، طرف دیگر یکی جویای نام. شماره 2 جهان مقابل شماره 5 جهان. دومینیک تیم اتریشی که در 4 رویارویی آخرش با جوکوویچ سرب 3 تا را برده بود با روحیه بالا امیدوار پا به زمین ملبورن گذاشت، به خصوص اینکه در نیمه نهایی نادال سخت‌کوش را حذف کرده بود. اما جوکوویچ که اولین بار 12 سال پیش اینجا قهرمان شد در این تورنمنت احساس خانه بودن می کند. ست اول را نوله راحت برد با نتیجه 6-4. در دو ست بعدی ورق برگشت. دومینیک تیم که 6 سال از جوکوویچ 32 سال کوچکتر است با قدرت جوانی حریف صاحب نامش را به درد سر انداخت. یکی را 6-4 برنده شد و دیگری را با برتری مطلق 6-2. اما همه می‌دانستند که جوکوویچ به آسانی تسلیم نخواهد شد. ست چهارم شماره 2 جهان به بازی برگشت. نوواک که در این مقطع بازی هیچ توپی را بدون جواب نمی‌گذاشت 6-3 برنده شد تا کار به ست پایانی و سرنوشت ساز بکشد. در این قسمت مسابقه تجربه و همینطور تمرکز ذهنی نقش بزرگی را بازی می‌کرد، شاید حتی بیشتر از توانایی جسمی. تیم که قبلا در 2 فینال گرند اسلمی که حاضر شده بود هر دو را شکست خورده بود، احساس کرد هنوز برای پایان سلطه 3 اسطوره معاصر یعنی فدرر، نادال و جوکوویچ زود است. به این ترتیب نوواک جوکوویچ با پیروزی 6-4 در ست آخر 3-2 برنده شد و برای هشتمین بار جام قهرمانی اوپن استرالیا را به خانه برد، بیشتر از هر مرد دیگری. حالا جوکوویچ به فکر رکوردهای بزرگتر است و دومینیک تیم هم می‌داند که دارد نزدیک و نزدیک‌تر می‌شود. پوریا جعفری، بی بی سی. ممنون که با بی بی سی فارسی همراه هستید.